این شهر که 32 سال نام استالیناباد را داشت، 10 نوامبر سال 1961 نام قدیمش دوشنبه را برگرداند و جهانیان این شهر را با همین نام همچون پایتخت تاجیکستان شوروی و حالا تاجیکستان مستقل می‌شناسند. شاهدان حال میگویند نام استالیناباد در یک روز در حالی که روحیه استالین بدبینی در زمان حکومت نیکیتا خروشچوف بالا رفت عوض شد. همه ریسپوبلیک آدم خیلی استالین هم کسی که گناه بود بگیرنش. بسیار ریسپوبلیک آوردن نامش. همه خیلی کرده و همش همه خلاصه اومدن که همه دوشنبه به دست است میمونه. حکومت آن وقته تاجیکستان به خاطر تنبیه نگرفتن از مسکو تمام هیکل‌های استالین را از کوچه‌های پایتخت و دیگر شهر و نواحی برچید. نام حاکم خودکامه شوروی را هم از شهر و دهه و کوچه و اداره و کارخانه‌هایی که اسم استالین را داشتند برداشت. غفور شرمتوف یکی از مؤلفان آلبوم عکس‌های دوشنبه استالیناباد دوشنبه است. وی میگوید این یگان آلبوم است که در آن تمام تاریخ دوشنبه را تصویر کردند تا جوانان امروزه توانند از پایتخت تاجیکان شناخت داشته باشند. Начало работы этого где-то года 2. برای جمع آوری این آلبوم ما 2 سال صرف کردیم. عکس‌های را پیدا کردن لازم بود که صورتگیرش آن را هنوز سالهای 30 گرفته است. ما آن عکس را گرفته از همان موقعی که وی عکس برداری کرده بود دوباره در شکل نو عکس برداشتیم. این آلبوم را میتوان ماشین وقت هم نامید. نخستین بار اسم دوشنبه آن زمان هنوز روستا در مأخذهای تاریخی عصری 17 میخورد، ولی مورخان میگویند دوشنبه تاریخی قدیمتری دارد و به عصرهای 2 و 3 پیش از میلاد به زمان کوشانیان برمیگردد. آنها از جمله به سکه ها و استخوان پاره های تصویردار در آثارخانه ملی دوشنبه اشاره میکنند. در اینجا رنگدان قسم های دسته کارد و آرایشات برای لباس دیده می شود که زیر آن دوشنبه عصرهای 3-2 پیش از میلاد نوشته شدند. پیدایش نام دوشنبه از چهارراهه منشأ می‌گیرد که روزهای دوشنبه در آنجا بازار تشکیل می شده است. این چهارراه به تدریج بزرگ شده نام دوشنبه را گرفت. امروز بجز از چند بنای قدیمه از آن استالیناباد پیشین نشانه باقی نمانده است. این نشانه‌های بازمانده از زمان استالیناباد از جمله چایخانه راحت، بناهای تئاترهای لاهوتی و مایاکوفسکی، دستگاه ریاستی جمهوری و چند خانه دوآشیانه در مرکز دوشنبه است که بر اساس نقشه گنرالی شهر به جای آنها نیز باید بناهای نو و زمانوی ساخته شوند.